با سلام به همه شما یاران پرخروش، امروز در اشرف پایداران از دو نماد یاد می کنیم و دو وجود گرامی را بزرگ می داریم که حامل ارزش های بی‌بدیل در جهان امروز هستند. یکی زهرای ماست، آن زاده پاک عقیدتی مریم رهایی که تجسم ارزش مجاهدی یعنی رزم بی‌نام و نشان در سراسر حیات پر افتخارش بود، و دیگری کربت، آن سرود انسان بودن، یار مسعود از نخستین سالها، یاور مریم تا آخرین سالها و ساعتها و دقایق. There is one thing that needs to be emphasized, and that is in the present seat fast of Ashraf, not only Lord Corbett stands along its side, but also many more that Corbett called on to join in his battle and struggle. درود، درود، درود. پیام خواهر مریم به مناسبت درگذشت خواهر عزیزمان زهرا مرصفت. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی فادخلی جنتی. خاطرات یار رفته در نظرگاه هم نشسته، در سپهر لاجوردی آتش آهم نشسته. خواهر عزیز و دلبندم زهرا مرصفت از سرداران و قهرمانان سرفراز و پاکباز اشرف از میان ما پرکشید و به دیار رفیق اعلا شتافت و مرا در اندوه فراغ خود باقی گذاشت. به راستی که زهرا از همان نفسهای زکیه و مطمئنه و زنان مجاهد خلق و عصیانگری بود که با کارنامه درخشان و سراسر افتخار بر آستان شهیدان و جاودان فروغ‌های آزادی آرام و قرار یافت. به روان پاکش درود می‌فرستم و به مصداق همان آیه قرآنی می‌گویم: برو زهرای عزیزم، برو به میان بندگان خاص خدا، همان شهیدان و جاودان فروغ‌های آزادی، و سلام ما را به آنها برسان. بشارت رستگاری ابدی بر تو مبارک باد. درود، درود، درود. مجاهد صدیق و زن انقلابی و قهرمان اشرفی زهرا مهرصفت خرداد 1335 در تهران دیده به جهان گشود. در تلاطم روزهای پرهیاهوی 57 آرامش و هویت خود را در نام و آرم سازمان مجاهدین یافت و پرشور و سر از پا نشناخته فعالیت حرفه‌ای خود را آغاز نمود. صلابت، طمأنینه، شور و آگاهی انقلابی زهرا راهگشای ورود او به بخش‌های درونی مجاهدین و پذیرش مسئولیت‌های مختلف گردید. زهرا بعد از خروج از کشور در سال 61 مسئولیت یکی از انجمن‌های دانشجویی را بر عهده گرفت. 4 سال بعد در تداوم مبارزه انقلابی عازم منطقه شد و طی سالیان در بخش‌های مختلف سازمان از پشتیبانی رزمی تا پذیرش ارتش آزادی به عنوان مسئولی دلسوز و بلا جایگزین به وظایف انقلابیش قیام کرد. امروز پیکر خواهر مجاهدم زهرا را بعد از 5 ماه که توسط مزدوران عراقی رژیم آخوندی به گروگان گرفته بودند به خاک می سپاریم. اما دشمنان کینه‌توز از هر نوعیش بدانند که نمی دانند مجاهدان و اشرفیان نه تنها این جنایت ها و دناعت های بی سابقه در جنگ صد برابرشان با رژیم آخوندی خلالی ایجاد نمی کند، بلکه عزمشان را جزتر و استوارتر کرده و می کند. معنی حمد و حلاوت هر که خواهد یافتن کونگاهی در خطوط شاد این سیما کند، گر نمی دانی که نفس مطمئن چیزهان اشرا بنگر چسان در جان او قوقا کند. درود، درود، درود.